روز 13 مای که در تاجیکستان روز عید فطر بود، بر اثر 3 صدمه نقلیاتی در شهرک سامانیان نویه رودکی جماعت چست نویه شهرنو در راه پنجکین خوجند 3 نفر از جمله 2 نابالغ به هلاکت رسیدند. روز 13 مای ساعت 16:30 بر اثر برخورد 2 ماشین دیو تیکو با دیو نیکسیا در حدود جماعت چست نویه شهرنو مسافر دیو تیکو نابالغ ضیاءالدین زاده حاکم جان نورعلی سال تولدش 2020 ساکن جماعت دهات چست نویه شهرنو جراحت وزن جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. وزارت کارهای داخله در شرح سببهای این صدمه گفت راننده دیو تیکو ساکن 44 ساله جماعت چست عبدالعلی زلفیف و ماشین دیو نیکسیا تحت اداره ساکن 55 ساله امین جماعت سعدالله زاده انیس برخورده است. شام 13 مای ساعت 20:00 راننده ماشین تمغه تایوتا کارولا ساکن 61 ساله جماعت ترسونزاده نویه رودکی محیدینوف سراج هنگام حرکت در راه ماشینگرد جماعت شهرک سامانیان به خطری قاعده های حرکت راه را رعایت نکرده پیادهگرد نابالغ رحیمه شیرعلی سال تولدش 2006 ساکن سامانیان را پخش نموده است. در نتیجه نابالغ رحیمه شیرعلی جراحت‌های وزن جسمانی برداشته در جای حادثه به هلاکت رسیده است. متاسفانه بازم شام 13 مای ساعت 23 راننده ماشین تمغه اوپل ویکتور ساکن 60 ساله پنجکین شادیوف معراج‌الدین در کیلومتر 69 راه پنجکین خوجند به خطری حرکت راه را تامین کرده نتوانسته پیادهگرد ساکن 55 ساله جماعت وارو صالحوف صالح سعیدویچ را پخش کرده است. در نتیجه صالحوف جراحت‌های وزن جسمانی برداشته در بیمارخانه به هلاکت رسیده است. هر سال بر اثر صدمه‌ها در راه‌های تاجیکستان تا 400 نفر به هلاکت رسیده بیش از 1200 تن دیگر معیوب می‌شوند. مدیر کل شرکت نوو 2013 ساکن 37 ساله جماعت رضای شهر ایسار با آن گمان بر می شود که ماه ایول سال 2020 با راه فریب به باوری زن 35 ساله ساکن نویه سینای شهر دوشنبه در آمده از او در عوض وعده جدا نمودن منزل استقامتی از حساب خانه های استقامتی شرکتش $10,000 امریکایی گرفته تا حالا به او نه خانه داده است و نه پولش را بر می گرداند.